اگر هنوز با یه اتفاق تو گذشته مبارزه میکنی، بدنت خسته است، ذهنت خسته است، اما نمیتونی رهاش کنی، شاید مشکل اون اتفاق نیست. شاید مشکل اینه که مصالحه کردن با خودت و اون موضوع رو بلد نیستی. میدونستی بسیاری از اضطراب‌ها و افسردگی‌های پنهان نه از خود درد، بلکه از مقاومت در برابر درد ایجاد میشن. امروز میخوام درباره مهارتی حرف بزنم که هم روانشناسی مدرن تاییدش میکنه و هم قرآن کریم قرنها پیش اونو آموزش داده. هنر پذیرش. خب حالا باید بریم ببینیم که پذیرش دقیقاً چیه. در روانشناسی مخصوصاً در رویکرد اکت، پذیرش یعنی اجازه دادن به تجربه‌های درونی بدون مبارزه با اونها. یعنی که احساسم رو حذف نکنم، فکرم رو سرکوب نکنم، واقعیت رو انکار نکنم، اما در عین حال اسیرشونم نشم. پذیرش مخالف با تسلیم شدنه. پذیرش مساویه با توقف مبارزه فرسایشیه. پس پذیرش به عنوان یه مهارت شناخته میشه. این مهارت به معنی قبول کردن واقعیت‌ها، احساسات و تجربه‌های زندگی بدون قضاوت یا تلاش برای تغییر اونهاست. پذیرش میتونه در بهبود سلامت روان و کیفیت زندگی افراد تأثیر مثبت بذاره. و بدونید که درد اجتناب ناپذیره، ولی رنج اختیاریه. یعنی اون اتفاق افتاده، ولی اینکه تو میخوای تو اون باقی بمونی، این اختیار خودته. حالا چرا انسان‌ها به پذیرش نمیرسن؟ چرا مقاومت میکنیم؟ 3 دلیل روانشناختی داره. ذهن ما برای کنترل ساخته شده، نه پذیرش. مغز همیشه دنبال پیشبینی و کنترل. نکته دوم اینه که ما با این باور بزرگ شدیم که اگه ناراحتی فوراً باید اونو درستش کنیم، در صورتی که اینطوری نیست. و سومی، ما فکر میکنیم اگه بپذیریم یعنی شکست خوردیم، اما تحقیقات نشون میده سرکوب احساسات باعث میشه که ما افزایش اضطراب داشته باشیم، نشخوار فکریمون تشدید بشه و افزایش احتمال افسردگی میشه. پس نکته مهم اینجاست، چیزی که این کار میکنی قوی‌تر برمیگرده. باید اون رو بپذیری. اگه پذیرش نباشه چی میشه؟ مقاومت مساویه با رنج مضاعف. فرض کن یه اتفاق دردناک رخ داده. خب این درد طبیعیه. اما وقتی میگی نباید اینطور میشد، چرا برای من اینو قبول ندارم، شما یه درد دوم میسازی، درد مقاومت. در روانشناسی به این میگن رنج دوم. خیلی از افسردگی ها در واقع گیر افتادن در همین چرخه. پس ببینید مشکل همیشه اتفاق نیستا، مبارزه با اون اتفاقه. خب حالا بریم سراغ قرآن. ببینیم پذیرش در قرآن چجوریه؟ انفعال یا رشد؟ خداوند متعال در قرآن کریم در سوره بقره آیه 216 می‌فرمایند: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. عسی ان تکرهوا شیئا و هو خیر لکم. چه بسا چیزی رو خوش ندارید ولی اون برای شما خیره. این آیه دعوت به بیعملی نیست، دعوت به پذیرش مرحله قبل از رشد. قرآن کریم مقاومت ذهنی رو قبول نداره، رضای خدا رو قبول داره. و تفاوت رضای خدا با تسلیم منفعلانه اینه که مقام رضا یعنی من این مرحله رو میپذیرم اما در اون متوقف نمیشم. مثل داستان حضرت یوسف علیه السلام که چاه رو انکار نکرد، زندان رو انکار نکرد، اما در اونها غرق نشد و تلاش کرد برای رشد. پس پذیرش زمین رشده.
خب حالا ببینیم پذیرش چه فایده‌ای برامون داره. یعنی وقتی میپذیری چه اتفاقی میفته؟ از نظر علمی باعث کاهش اضطراب، کاهش نشخوار فکری، افزایش انعطاف پذیری روانی و افزایش تاب‌آوری میشه. و از نظر معنوی باعث آرامش قلب، توکل واقعی، کاهش خشم از تقدیر میشه. وقتی که مقاومت کم میشه، انرژی ذهن آزاد میشه و تازه اون موقع میتونی تصمیم بگیری. در حقیقت این جمله کلید طلایی این سناریو هستش، این ویدیو هستش. یعنی وقتی که من از اون فشار روانی خلاص بشم، وقت درست میتونم ببینم و درست میتونم تصمیمای زندگیم رو بگیرم. حالا دوست دارم که یه تمرینم بهتون بدم. ببینین امروز اگه دیدین یه موضوع ناراحت کننده‌ای براتون به وجود اومده، اون موضوع رو انتخابش کنین و از نظر احساس بگین من الان غمگینم. یعنی احساستو رد نکن. به خودت بگو این احساس اجازه داره باشه. خب آدمیم. وقتی که یه اتفاق بدی افتاده ناراحت میشیم. حق داریم ناراحت بشیم. و سومی از خودت بپرس در این شرایط رفتار ارزشمند من چیه؟ این دقیقاً همون مدل اکت یا پذیرشه. پس اگه هنوز میجنگی، اگه خسته‌ای، شاید وقتش رسیده که این اسلحه رو بذاری زمین، نه برای تسلیم شدن، برای آزاد شدن. پذیرش پایان تلاش نیست، آغاز تلاش سالمه. اگه احساس میکنی هنوز با چیزی که در درونت درگیر هستی، در کامنت بنویس آماده‌ام بپذیرم و این ویدیو رو برای کسی بفرست که از مبارزه کردن خسته شده. ممنونم که جزو خانواده آگاه زندگی قرآنی هستی. اینجا فقط ایمان رو ما نمیگیم، ایمان رو میفهمیم، زندگی میکنیم و عملی بررسی میکنیم. تا ویدیوی بعدی دلتون آروم، ذهنتون منعطف و ایمانتون عمیق. خدا نگهدارتون.